سلام دوستان، امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. امروز میخوایم کنار همدیگه کلوچه سنتی خرمایی درست کنیم. برای شروع کار از آرد گندم شروع میکنیم. میریزیم توی دستگاه و روغن رو اضافه میکنیم. من برای روغن 250 گرم در نظر گرفتم، ولی برای شروع کار 200 گرمش رو ابتدا اضافه میکنم و بعد میسنجیم ببینیم که 50 گرم لازممون میشه یا خیر. یه مقدار نمک اضافه میکنیم به خمیرمون. زیره و رازیانه. یه قاشق خمیر مایی هم آماده کردم. 15 دقیقه هم گذاشتم استراحت کنه و کاملا عمل اومده. حالا این مقدارم به خمیرمون اضافه میکنیم. یه لیوان آب ولرمو خیلی آهسته تو چند مرحله میخوایم اضافه کنیم. دستگاه رو روشن میکنیم. اجازه بدیم 5 دقیقه دستگاه کاملا خمیر رو ورز بده تا کاملا آرد و آب عمل بیان با خمیر مایه و بعد از 1 ساعت که خمیر استراحت کرد میریم و برمیگردیم که بتونیم کنار هم دیگه کاتر بزنیم. کامل خمیر رو ورز دادیم. حالا دستگاه رو خاموش میکنیم و اجازه میدیم که خمیرمون 2 ساعت استراحت کنه. خمیر رو کامل بپوشونید، بذارین یه جای گرم تا خمیر کامل عمل بیاد. برای درست کردن کلوچه خرمایی به یک مقدار خرما احتیاج داریم. خرما رو هسته گیری میکنیم، بعد یه مقدار مرحله بعدی تفت میدیم و با زنجبیل و دارچین و کنجد مخلوط میکنیم.